با سلام، قرار هست تو این آموزشی که آنلاین شاپ بسازیم با استفاده از دو تا هوش مصنوعی برتر حال حاضر به صورت اپلیکیشن وب و به صورت اپلیکیشن موبایل. هر دو رو تست خواهیم کرد و توی خروجیش به بررسی عملکردش خواهیم پرداخت. در ادامه یک پروژه‌ای داریم برای استخراج دیتای محصولای مربوط به سایت تورو. کل این دیتاها رو در حد چند هزار تا محصولی که توی سایت استخراج خواهیم کرد و در یک فایل TXT ذخیره‌اش می‌کنیم. پس با ما همراه باشید. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز. تو این جلسه میخوام آموزش دو مدل بروز هوش مصنوعی رو به شما بدم و در رابطه با این قضیه شروع کنیم به یک مدل پروژه کار کردن. اما در حال حاضر دو تا مدل خیلی قوی که وجود دارن برای طراحی پروژه های سمت وب، پروژه های اپلیکیشن و حالت وب نویسی یا اصطلاحاً وب اپلیکیشن ها. دو مدل رو میخوام بهتون معرفی کنم تو این جلسه. یکی ZAI هست که یک مدل چینی بسیار قوی هست. البته ZAI اسم مدل نیست، اسم خود منبعشه، خود سایت هست. بعد اسم مدل چیه؟ GLM 4.5. با این کار خواهیم کرد. یه مدل خیلی خفنه و رایگان هم هست، یعنی ما محدودیتی در این زمینه نداریم. این تقریبا شاید اولین هوش مصنوعی باشه که ما میتونیم اینقدر وسیع کار بکنیم بدون اینکه نیاز باشه نسخه پرو یا موارد دیگه ای رو خریداری بکنیم. حداقل برای کارهای ما جواب میده. مورد دوم سایت کلاودی هست که جدیداً مدل قوی‌تری رو از خودش نشون داده و توی زمینه طراحی اپلیکیشن ها خب خیلی خوب و قوی عمل میکنه. من از ZAI برای طراحی یک وب اپلیکیشن تست میکنم و از کلاودی برای طراحی یک اپلیکیشن موبایل با استفاده از زبان فلاتر. تو این کار من درگیر برنامه نویسی نمیشم، یعنی درست دارم اپ موبایلی میسازم، اما از اونجایی که دارم از هوش مصنوعی کمک میگیرم من به کدهای همون بسنده میکنم و عیناً توی اندروید استودیو پیستش میکنم و بعد از اون شروع میکنم به ران گرفتن از پروژه تا خروجیشو ببینم و روی موبایلم تست میگیرم و بهتون نشون میدم که خب چه اتفاقی افتاد، چه جوری کار کرد. با صرف نظر از دانش برنامه نویسی تو این زمینه میخوام کار بکنم و کار رو جلو ببرم. اما یک بخش دیگه ای از کار ما که میخوایم وب اسکرپینگ انجام بدیم حتما نیاز به برنامه نویسی خوبی داریم. البته برنامه نویسی که میخوام انجام بدم برای این قسمت برنامه ساده‌ایه اما بسیار قدرتمنده. یعنی یک کتابخانه از پایتون رو بهتون معرفی خواهم کرد که بتونید مثلا تا چندین هزار محصول از یک سایت فروشگاهی معروف مثل دیجیکالا، مثل دیوار، مثل سایت تورو وب اسکرپینگ کنید، دیتاهاشو استخراج بکنید. حالا این دیتا چی هستن؟ URL محصول، مثلا شما لپتاپ رو که سرچ کنید توی سایت تورو خب هر چی باشه میاره بالا. حالا ما میخوایم به محض اینکه اطلاعات اومد بالا تصاویر محصولات رو بگیریم، عنوانش رو و قیمتش. به همین مراتب میتونیم چیزای دیگه هم اگر توی اون سایت ارائه شده باشه میتونیم استخراج کنیم. هیچ مسئله و محدودیتی در این زمینه نداره. این کارو میخوام با استفاده از ربات که برنامه‌نویسیش ساده است اما قدرتمندتر از نمونه‌های مشابهشه که برای وب اسکرپینگ استفاده میشه. میخوام این رو بهتون معرفی کنم و شروع کنیم به کد نویسی کردن و یک مقداری وارد این مرحله بشیم چون میخوام کار حرفه‌ای رو تو این قسمت حداقل انجام بدیم. برای تو مرحله قبل نمیتونم ادعای کار حرفه‌ای بکنم، اما خب برای وب اسکرپینگ حتما کار حرفه‌ای خواهیم کرد. خب حالا خروجی این سه تا کار میشه چی؟ خروجی این سه تا کار میشه اینکه شما به این توانایی رسیدید یه تعداد زیادی محصول از سایت‌های آماده استخراج بکنید و برای استارت کار اولیه‌تون که طراحی وبسایت فروشگاهی یا وب اپلیکیشن فروشگاهی یا اپلیکیشن موبایل فروشگاهی میتونید از این محصولا برای شروع استفاده بکنید. شما اگر هر محصولی برای فروش داشته باشید ممکنه فقط یه تیپ باشه، لباس باشه یا شاید یک نوع کفش فقط داشته باشید یا یک وسیله خاصی داشته باشید، اما برای اینکه سایتتون بالا بیاد و داده‌هاش کامل باشه بهتره که محصولات زیاد توش قرار بدید اما مثلا بنویسید عدم موجودی. این باعث میشه که سایتتون توی جستجوها بیاد بالا ولی خب مثلا اون کالای خاص موجود نیست ولی خب کاربر با سایت شما و خدمات شما آشنا میشه.
بنابراین هدفمون اینه. حالا مجموع این 3 تا کار میشه یه کار خوب نسبتا حرفه‌ای حداقل. وارد سایت ZAI بشیم و ببینیم چجوری هست. خب لاگین رو حتما بکنید تا بتونیم شروع کنیم به کار کردن. مدلش رو GLM 4.5 انتخاب کنید، روی فول استک بزنید. خب میام توی چت جی پی تی بهش پرامپت میخوام دیگه. من میخوام یه سایت اپ فروشگاهی با هوش مصنوعی بسازم، فروشگاه آنلاین شاپ. خب حالا یه سری توضیحات رو بهش اضافه کنید تا براتون پرامپت فارسیش رو بنویسه. حالا من چیزایی که به ذهنم میرسه رو بنویسم. انیمیشن هنگام ورود، این حتما خیلی کمک میکنه به جذاب بودن سایتتون. و توی توضیحات حتما اشاره کنید که سایت 3D ساخته بشه، چون ZAI خیلی جالب اینو درست میکنه. و API هوش مصنوعی هم بهش بدید، برید توی جمینای و API ازش بگیرید و اینجا پیستش کنید. بگید ما یه API هوش مصنوعی رو من بساز که با کاربر در ارتباط باشه. خب توی دیجیکالا من برم ببینم. خب این نمایی از دیجیکالا رو میبینید. میخوام یه اسکرین شات بگیرم که از تمام بخش مختلفش بیفته. نیو و یه اسکرین شات سیو توی دسکتاپ. بسیار خوب. بعد برای فارسی پرامپتش هم میگم فارسی برام بنویس. بیام اینجا به اضافه اسکرین شات رو بهش بدم. خب بیام تا اینجا پرامپتش رو آماده کنه. پرامپت فارسی رو که داره کامل با جزئیات برام طراحی میکنه، میگه چه بخشی داشته باشه. خب اینا رو از اینجا تا هدف کپیش کنیم و اینجا پیستش کنیم. میذاریم روی اجرا. یه مدتی طول میکشه، شاید تا 20 دقیقه نیم ساعت هم بشه. مسئله این نداره، اجازه بدید تمام کارش انجام بده، چون داره مرحله مرحله تمام بخشا رو تکمیل میکنه. خب این تکمیل شده. الان فروشگاه رو میبینید به این شکله. قسمت پابلیش این لینک URL داره و میتونید ازش استفاده کنید. خب قسمت جستجو داره در محصول. اینجا اسلاید باره، اینجا دسته‌بندیه و محصولات ویژه. همه چی داره ها، منتها تصاویرش اینجا وجود نداره تصاویری. حالا این بعداً توی پرامپتی بهشون میدیم، میتونید یه سری تصاویر خودتون لینکشو بهش چت بات هم. خب اوکی. حالا من یه سری تغییرات دادم مجدد تا بریم ببینیم چه اتفاقی افتاده. کامل 3D شده، خیلی جذاب‌تر شده. تم دارک اضافه کردیم، تم روشن و دسته‌بندی داره اینجا و اینجا هم یه انیمیشن این شکلی داره. اسلاید بارش هم که بود اونجا هم. الان هیچ دکمه اضافه نکردیم، اینا قسمت‌ها خیلی‌هاش خالیه. شما بعداً توضیحاتی که بهش میدید بگین این قسمت‌ها رو براتون اضافه کنه. مثلا افزودن به سبد اینجا نداره. خب توضیحاتش ولی خب خوبه، مثلا لایکش کار نمیکنه. قسمت هوش مصنوعیش هم چک بکنید، الان کار میکنه، اوکیه. ولی خب من چند بار تستش کردم تا رسید به اینکه بتونه کار بکنه. انیمیشن ورودیش هم میبینید، میتونید زوم این کنید، زوم اوت کنید و خیلی جالب و جذاب اون سکانس ورودیشو ببینید. این قسمت کدهاشه، بخش مختلف کدهاشو اینجا میبینید که برنامه نویسی کرده. این کدام زبان نیتیو باشه. اوکی بسیار خوب. حالا این چیزی بود که توی ZAI من توی خروجی ازش دریافت کردم. یه اپ فروشگاهی نسبتاً خوبی رو به هم داد. حالا باز شما میتونید روش کار بکنید و اپ خیلی بهتر از من بسازید. حالا این مدتی که باش کار بکنید این روالش میاد دستتون و میتونید یه اپ خفن درست کنید. این صرفا هدفم این بود که بتونیم ZAI رو آنالیز بکنیم از لحاظ اینکه بخواد برای اون پروژه انجام بده تو چه سطحی انجام میده. اوکی. خب بریم برای بخش بعدی. خب بیا توی کلاودی. خب وارد کلاودی بشیم و اینجا شروع کنیم به پرامپت نوشتن برای طراحی اپلیکیشن. خب میگم برای من یک اپلیکیشن فروشگاهی جذاب و کاربرپسند بساز برای شروع از این دیتا که بهت میدم استفاده. خب دیتا رو بهتون میگم چیه و از کجا میاد. یه سری دیتا دارم از یه سری محصولات که از سایت توراب گرفتم، اونا رو ایمپورتش میخوام بکنم اینجا. اینا رو به عنوان نمونه دیتا استفاده کنم. افزودن به سبد خرید زیر هر محصول وجود داشته باشد.
بسیار خوب. من یه لیستی دارم. اول یه فایل خالی txt درست میکنم به اسم product. این رو بازش کنیم و یه لیستی که دارم و اینجا پیست میکنم. حالا اینو بعدا در موردش توضیح میدم. خب آپلودش کنیم اینجا و یه اسکرین شات هم از اپلیکیشن دیجیکالا، البته نسخه روی موبایلش. این رو ایمپورت میکنم و میگم اسلاید بار هم بهش اضافه بکنه که جذابتر بشه. نمایش صفحه اصلی مثل تصویری باشد که برات فرستادم. بسیار خوب. اپلیکیشن رو با فلاتر حالا شروع میکنم به طراحی کردن. خیلی خوب و عالی داره کار میکنه، ظاهرا مسئله هم نداره. با این مرحله میگذره. باز حالا من تغییرات نیاز هست دوباره کانتینیو میزنم تا مراحلش تکمیل بکنم. همینجور کدها رو داره اضافه میکنه. خب تموم شد. الان داره مسیر اجراش داره بهم میگه چه جوریه. خب اپ فلاتر اندروید استودیو میخواد و یه سری جزئیات دیگه. تموم شد. حالا میتونم ازش استفاده کنم. خب دوستان ببینید الان وارد اندروید استودیو میشم و میخوام شروع کنم به کار کردن. خب اونجا دو تا کد بهم داد، یعنی دو تا فایل از اندروید استودیو برام کد نویسی کرده که دو فایل اصلی کار منه و به این دو تا نیاز دارم. حالا پروژه خالی که درست کنید، یعنی یک پروژه به صورت دیفالت توی اندروید استودیو ساخته میشه. ما حالا با این درگیر نخواهیم بود. کل کداشو پاک کنید و این کدی که اینجا بهتون داده و پیستش کنید و ازش استفاده بکنید. من تو اینجای کار پس از اونجا کد رو دریافت کردم برای دو تا فایل. یک فایل main.dart که اینجا صفحهش رو میبینید و مورد دوم هم فایل pub/spec که جزئیات مربوط به کد نویسی است. اینجا خب این کتابخونه‌هایی که چیزایی که استفاده شده اینجا پیستش میکنم. من خودم هم با فلاتر و زبون دارت که زبون اصلیشه آشنایی زیادی ندارم. به صورت کلی متوجه میشم فقط محتواش چیه. خب من فقط کپی پیستش کردم اینجا، یعنی من خروجی رو میخوام به این شکل ببینم هوش مصنوعی چجوریه. بنابراین هدفم این کار حرفه‌ای نیست طبیعتا. بنابراین این رو تو اینجا از من بپذیرید تا خروجیش رو بریم روی اپلیکیشن تست بکنیم. خب بیاید این قسمت و حالا من کروم رو انتخاب کردم، روی ران بزنید تا روی کروم اجرا بشه به صورت وب اپلیکیشن. روی لوکال هاست میاد بالا. این خروجی کارشه که ما داریم میبینیم به صورت لایو. حالا این برای وب اپلیکیشن خیلی مناسب و تمیز نیست چون آیکوناش به شدت بزرگه، افزودن به سبد و چیزای دیگه هم هست. خب بریم روی موبایل هم تست کنیم. حالا من روی موبایل اسکرین رکورد کردم. ببینید این چیزی که داخل موبایل دارید مشاهده میکنید. خب این شکلیه اسلاید بارش و این سری جزئیاتش جا هست. دسته‌بندی و محصولات و چیزا رو داره. خب محصولی که باز کنید توضیحات رو در موردش نوشته، افزودن به سبد رو داره. اینجا میتونید بزنید تا به سبد خریدتون اضافه بشه. برید داخل سبد خرید، میبینید که محصول اینجا اضافه شده و میتونید تکمیل خرید رو بزنید و به راحتی وارد قسمت پرداخت بشید که اینجا فعلا خالیه. اوکی، ما خواستیم صرفا چکش کنیم که ببینیم اوکی هست و مشکلی نداره. بسیار خوب. تا اینجای کار ما یاد گرفتیم که چجوری وب اپلیکیشن درست کنیم و یک اپلیکیشن موبایل طراحی بکنیم با استفاده از هوش مصنوعی هایی که معرفی کردیم خدمتتون. از اینجا به بعد میخوایم یک گام حرفه‌ای برای استخراج تعداد زیادی محصول از سایت‌های معروف که یکیشو انتخاب کردیم. حالا من اینجا تروب رو انتخاب کردم برای این کار. از این استفاده کنیم، محصولاتش رو استخراج کنیم و توی پروژه هامون بتونیم ازش استفاده کنیم. پس وارد کد نویسی میشم از اینجا به بعد. بریم داخل سایت کاموفاکس رو اینجا سرچ کنید و منتظر باشید تا بله سایت اولی که میبینید رو باز کنید، اوکی رو بزنید. توضیحاتی در رابطه با کتابخونه اینجا نوشته، باش کاری ندارم. توی قسمت اینستالیشن نحوه نصب کردنش اینجا گفته. اول کامند ویندو رو باز کنید تا شروع کنیم به نصب کردنش. این قسمت کد رو که نوشته پیپ اینستال -u کاموفاکس این رو کپی کنید، بیاید اینجا پیستش کنید و اینتر بزنید تا شروع کنه به دانلود کردن کتابخونه و نصب کردنش. یه مدتی طول میکشه. حالا من چون نصب دارمش خب این مراحل رو برای من نمیره، میگه اینا رو دارم. اوکی
خب وقتی تموم شد نیاز هست که کاموفاکس فچ رو اینجا بزنید. حالا من دیگه نیازی ندارم بزنم، شما این رو بزنید تا موارد لازم رو بیارید. خب این قسمت یوزیج تو قسمت سینک API یه چند خط کد داره، این رو کپی کنید توی پایچارم رو باز کنید، اینجا پیستش کنید همون 3-4 خط کد رو. خب خیلی راحت یه اگزمپل رو پایپ کنیم، بریم توی سایت گوگل. خب این داره چیکار میکنه؟ کاموفاکس یه بروزر مخفی درست میکنه و یک صفحه رو داره و میره به این URL. خب بروزر داره برامون باز میشه، رفته توی سایت google.com همونجوری که انتظار داشتیم. خب سریع بسته شد به علت اینه که ما یک ویت فوری نیاز داریم، یعنی یک ویتی نیاز داریم تا صبر بکنم بعد بسته شه. خب من 1000 میلی ثانیه بهش دادم. حالا بریم داخل سایت گوگل، اینجا این جای خالیه روش کلیک راست کنید، قسمت اینسپکت رو بزنید. خب این قسمت این کد جای خالی هست توی این قسمت تگ. خب دقیقا این قسمت مشخص شده، تگی که بهمون داده این رو میخوایم، این رو داشته باشید، باید کپی کنید و یکی هم از همین بخش اسم کلاسش رو میخوام. حالا بریم توی پایچارم، خب بنویسیم پیج دات کلیک. خب اینجا اسم اون تگر رو من پیست کردم، دات میذارم و اسم کلاسش رو هم میخوام که بره این به این قسمت که جای خالی هست. اینجا پیستش بکنیم و تا وارد بتونیم این قسمت رو بهش معرفی کنیم. در واقع اسم کلاس هست که اینجا هم وجود داره، طبیعتا میتونیم ازش استفاده کنیم. ویت اینجا مجدد پیستش میکنم، میتونیم بعد خب page.keyboard.type اینجا میخوام بگم تو اون جای خالی که رفتی چی رو بنویس تروب، مثلا سایت تروب میخوام برم دیگه. ببینیم چجوریه خروجیش. بله زودی بسته شد و مهلتی هم نداد. بذار یه کار دیگه کنیم، من خب متن رو انگلیسی می‌نویسم، شاید فارسی اشکال داشته باشه. روی ران بزنید و ببینیم چه خبر میشه. بله نوشت تروب سایت، دقیقاً این چیزی که خودش داره انجام میده، من دست به کیبورد میزنم نه ماوس. اوکی حالا من یه تایمی هم تغییر بدم ببینم میتونم تایم کمتری کار بکنم یا فانش نیست. خب پیج دات چیز دیگه که میخوام چیه؟ کیورد. بعضی که متن تایپ کرد با اینتر بزنید دیگه، کیورد دات پرس اینتر رو حتما با ای بزرگ بنویسید، یعنی این دکمه رو باید بشناسه حتما که اینتر رو بزنه. اون قسمت میره اینتر میزنه بعد از اینکه متن رو نوشت. خب تایم رو مجدد برگردوندم با اون 1000 میلی ثانیه، بذارید استانداردتر برای این کارش. اوکی خب بریم برای ران ببینیم خروجی چی میشه. بله بسیار خوب اینتر هم زد، منتها خب زودی بسته شد. حالا بریم برای بخش بعدی کارمون، سایت تروب رو میخوایم آنالیز کنیم و ازش اطلاعات در بیاریم. تو قسمت جای خالیش مجدد اینسپکت. خب ما چی میخواستیم؟ یه تگ ورودی رو میخوایم، یه اسم کلاس رو. اوکی اول سایتش رو تبدیل میکنم به troop.com. بعد خب همین مراحل باید طی کنه، اما کجا کلیک کنه؟ خب اسم کلاس رو اول تگ رو باید معرفی کنم که اینپوت شروع میشه، بعد اسم کلاس رو. اوکی بعد چیزی تایپ کنه؟ لپتاپ. حالا من اون سری چون لپتاپ رو تست کردم اوکی بود، مجدد لپتاپ رو نوشتم، یعنی بنویسه لپتاپ بعد اینتر بزنه. ببینیم خب سایت رو میتونه برامون رفت توی سایت تروب و بله سرچ کرد لپتاپ، آیتماش هم آورد، پس اوکی این مشکلی نداره. خب حالا من رفتم تو خود سایتش لپتاپ سرچ کنیم اطلاعاتش رو ببینیم چه جوری هست، کجا اصلا قرار داره. روی عنوانش کلیک راست کنید اینسپکت و خب اینجا مجدد همون اتفاق رو باید رقم بزنیم. ببینید اسم تگ H2 هست و اسم کلاس رو اینجا کپی میکنیم و میخوایم عنوانش رو استخراج کنیم. در واقع بنابراین میگم معرفی بهش میکنم تایتل page dot query selector all. این تمام محصولات رو میخوام، این تمام دیتاهاش رو میخوام بگیرم، تمام عناوینش رو، عناوین محصولات رو. خب چون تعدادش لیسته ما مجبورم دیگه حلقه فور باید بنویسم. خب میگم برو آیتماشو تک تک تایتلا رو پرینت کن. بریم برای ران گرفتن ببینیم توی خروجی چی داریم. بله سرچ کرد و ببینید به صورت آبجکته. خب من باید بگم این آی
تکست میخوام دیگه، یعنی عنوان متنش استرینگه. inner text dot strip. میگم متن داخلیشو برو در بیار، بعد فاصله اینا رو هم پاک کن، آشکاری نداره. بسیار خوب. یه تعدادی محصول تایتلش رو الان برام استخراج کرده، پس متوجه شدم که کار موفقیت آمیز بوده. خب حالا قسمت قیمت هم بیایم کپی کنیم. اینسپکت همون روال قبل، div و اسم کلاس رو، یعنی این رو مجدد این مرحله رو برای پرایس هم داریم تکرار میکنیم تا اطلاعاتش رو استخراج کنیم. خب پرایس رو بیم تعریف کنیم. پیج کوئری سلکتور آل رو مجدد میزنم، div و اسم کلاس. بعد دیگه یه سری تغییرات هم باید این کد بدیم در ادامه. خب اینو بذارم توی آمه تغییر این شکلی بدم. خب حالا میگم چیکار کنم، هم تایتل رو برام نمایش بده هم پرایس. حالا پرایس هم میتونه در بیاره یا نه. به این شکل توی حلقه فوره قرارش دادم. خب لپتاپ رو سرچ کرد، بعد بله همونجور که میبینید هم تایتل ها رو برام در آورده هم قیمت ها رو. پس موفقیت آمیز بوده این کار. دو تا لوپه الان به اجرا در اومده و توی خروجی دارمش. اوکی. حالا چند خط کد من اضافه کردم. این کارش چیه؟ اسکرول کردنه. حالا من برای که وقت ویدیو گرفته نشه از قبل خب این رو کپی کردم و آوردمش اینجا. این میگه توی 20 مرحله بیا اسکرول کن و صفحه رو برو پایین تا محصولات بیشتری بتون دریافت کنی. من این رو میارم پایین، تایتل و پرایس رو با زیر این قرار بگیره، زیر اسکرول کردن. اول اسکرول بشه بعد تایتل و پرایس رو استخراج کنه. حالا میخوام ذخیرهش بکنم. خب وقتی داده رو در آورد باید ذخیره هم بکنه. قاعدتا توی فایل txt میخوام برام کارو بکنه. میگم data.txt with open دیگه، چون میخوام به این شکل بیام ذخیرش بکنم. w ending utf-8 as if. این فرمت دیگه خب دستورایی که برای ذخیره متن ما بهش بگیم. باید حلقه فور بنویسم که خط به خط بیاد ذخیرش کنه. بنابراین میگن آی این رنج. حالا تو چه رنجی؟ چیزی هم باید براش تعریف بکنم. آیتم رو تعریف میکنم. این آیتم چیه؟ میشه مینیمم تعداد، در واقع مینیمم تعداد تایتل و پرایس. یعنی مثلا یکیش 10 تا یکی 9 تا هست، باید اون 9 رو در نظر بگیره به عنوان تعداد حلقه. اوکی. تو این حلقه میخوام چیکار بکنم؟ بیایم و دستور رو کپی کنیم اینجا i.inner.text. این تایتل ها رو بیاد در بیار و پرایس ها هم بیاد در بیار. این حلقه فوره برای اینه که خب خط به خط در بیاره و ذخیره بکنه. یه تغییر بدیم توی تایتل رو تبدیل به جمعش کنیم و ببینیم چه جوری میشه. چیکار کنیم دیگه؟ بیام یه لاینی براش تعریف میکنم به اسم خب لاین مساوی با تایتل. یعنی یه جا دارم اسم تایتل رو می‌نویسم، یه جا دارم متغیر تایتل رو تعریف کنم. پرایس هم به همین شکل fwrite.line. یعنی میاد چیکار میکنه؟ این چند خط کدی که نوشتم میاد خط به خط کدها رو توی اون فایل data.txt داره مینویسی و میره خط بعدی هم چنان هرچی دیتا استخراج میکنه اونجا داره مینویسه. کار به صورت لوپ داره تکرار میکنه. کاری که داره انجام میده اینه در واقع. ببین داره چیکار میکنه. همچنین داره اسکرول میکنه. اسکرول داره خودش انجام میده. اینو توجه داشته باشید. من اسکرول نمی‌کنم به صورت دستی. محصولات رو دریافت کنه. اوکی تموم شد. خب بریم تو data.txt ببینید این تعداد محصول استخراج کرده چقدر عالی و درجه 1. 500 تا محصول، هم تمام عناوینش رو داریم هم قیمتش رو. میتونید به راحتی اینجا ازش استفاده کنید و خیلی جالب و جذاب کل محصولات رو به هم ترتیب استخراج کنید. حالا تا اینجا داشته باشید تا بسیار خوب دوستان. یه صفحه‌ای هست مربوط به سایت گامروده. این صفحه در اختیار منه و اینجا پروژه‌های هوش مصنوعی و برنامه‌نویسی رو میذارم اینجا. الان 2 تا محصول میبینید هست. همین پروژه رو عین همین رو گذاشتم اینجا برای فروش که نوشتم hidden web scraping in all website. دقیقاً همین پروژه است، یعنی چیز اضافه‌ای نداره. این رو به این خاطر بهتون نشون دادم که ببینید شما به همین شکل هم میتونید درآمدزایی کنید. پروژه‌تون رو بذارید به مبلغ دلاری. مثلا اگر 1000 نفر این محصول رو من بخره میشه $2000 سود. اوکی. حالا جلسات آینده بیشتر در مورد پلن‌های مالی برنامه‌نویسی صحبت می‌کنیم. و حالا کارمون تموم شد. فقط من مسیر کدها رو بهتون بگم کجا میتونید این کدها رو دریافت کنید برای اینکه کارتون راحت بشه. توی گیت هاب هم قرار دادم. برای که وارد گیت هاب من بشید برید توی صفحه من. این قسمت لینک گیت هاب من هست.
این لینک رو باز کنید و وارد گیت هاب میشید. خب این صفحه منه. روی ریپوزیتوری کلیک کنید و قسمت ترو وب اسکرپینگ پروژه رو اینجا براتون قرار دادم توی main.py. اینو که باز کنید کل دقیقاً هم چیزی هست که ما اینجا استفاده کردیم. اینو کپی کنید و توی پایچارمتون پیست کنید تا بتونید خروجی رو هیچ اروری هم دریافت نخواهید کرد. باز ممکنه پروژه رو کاملتر بکنم بذارم، حالا اگر دیدید صفحه تغییر کرده به این خاطر که بتونید استفاده کنید. چیزایی که به ذهنم میرسید و تا اونجایی که بلد بودم در اختیارتون قرار دادم. امیدوارم موفق باشید و به دردتون خورده باشه.